باز سلام به دوستان و همکاران. عذرخواهی میکنم تأخیری که داشتیم. امروز در مورد براکسیزم صحبت میکنیم و برای علاقه‌مندانی که ایمپلنت های دندانی کار میکنن. من دکتر شهرام نامجویی هستم، دکتر تخصص ایمپلنتولوژی از دانشگاه منچستر انگلستان. امیدوارم موضوع براتون جالب و مفید باشه. من خودم رو معرفی کنم. تو بعد از دوره دندانپزشکی جراحی فک رو در دانشگاه منچستر گرفتم و بعدم پی اچ دی رو در ایمپلنتولوژی دندانی 1998. سالین سال که از عدد 10,000 تا ایمپلنت کاش تجربه گذشته و چندین مقاله در ایران و دنیا دارم و سخنرانی بسیار زیاد تو کشورهای متفاوت، انگلستان، آلمان، ایران، عراق، ترکیه و روش‌های اوریجینال خودم رو دارم. یک کتاب فارسی نوشتم همچنین و یک کتابم به انگلیسی انشالله اگر در بیاد بیرون. برای کسانی که علاقه‌مند هستن که مشاوره در طرح درمان داشته باشن یا همکاری به صورت تیمی انجام بدیم، قسمت‌های جراحی پیچیده‌اش من انجام بدم مثل نرو ریپوزیشنینگ، بون گرافت و سافت تیشو گرافت و انواع ساینس لیف و یا ایمپلنت‌های تیغه‌ای بلید تایپ، یا اینکه اصلا کاشت ایمپلنت رو من انجام بدم و پروتز همکاران میتونن با ما تماس بگیرن با شماره 919 207 2073 از طریق تلگرام یا واتساپ. مطبم تهران ولیعصر روی جام جمه. تقریبا 6 ماه ایران هستم، 6 ماه انگلستان، خارج کشورم، انگلیسم و به صورت آناناف تقریبا 3-4 هفته اینجا و 3-4 هفته ایران کار میکنم. علاقه‌مند باشید میتونید در شرکت کنید در کلاس‌های تک نفرمون و به صورت روی مدل کار کنید به غیر از مباحث تئوری و به صورت شادو دنتیست هم تو مطب تو عملها شرکت کنید. بیایید در مورد سروایوال ریت پروتزهای ثابت به متصل به ایمپلنت صحبت کنیم. عدد همونطور که می‌بینید عدد زیاد جالبی نیست. بعد از تا 5 سال 90% تا 10 سال 85%، ولی بعد از 10 سال اعداد تغییر میکنه و به 20 سال به 66% میرسه. بزرگترین مشکلی که وجود داره در پروتز ایمپلنت آسیب به ایمپلنت اباتمنت های ایمپلنته. دیگه چه چیزایی تاثیر میذاره؟ اینی که فشارهای غیر عادی میتونید سرعت تخریب پذیری قطعه رو یا فرسایش قطعه رو سریعتر کنه و متاسفانه براکسیسم هم یکی از دلایلی که میتونه سرعت شکست رو زودرستر کنه. بگیم پروژه‌ای که کانتیلور دارن توی این مقاله گفته که چندان تاثیر در تاثیر شکست در دراز مدت ندارن، یعنی کوتاه مدت هرچی باشه خودش رو نشون میده و در کل پروتزهای متصل به ایمپلنت تقریبا 35% در مدت زمان 20 سال، نه در 20 سال، تا مدت زمان 20 سال فیلر میدن و ما باید چیکار کنیم که این اتفاق رو کنترل کنیم و بیشتر از این نشه. تیث گرایندینگ یا همون کلنچینگ یا همون براکسیزم که مطرح میشه، بزرگترین علتش استرس و انگزایتیه. اینا سیمتوم نمیتونیم بگیم سیمتوم همیشه ندارن، اما بیمار معمولا با درد در صورت و یا سردرد مراجعه میکنه. دیگر نکاتی که ما ببینیم این که دندانها سایش پیدا کردن و خیلی از بیماران باور ندارن که این اتفاق داره در دهانشون میفته، چون معمولا تو خوابه و یا موقع تحت تمرکز خیلی بالا هستن و یا تحت استرس. یکی از دلایل دیگه ای که به غیر از استرس که معیار اصلی براکسیس هست، داروهاست. داروهایی هستن که براکسیسم رو پررنگتر میکنن. بعضی از داروهای آنتی دپرسانت مثل SSRI که بهش میگن سروتونین ریاپتیک اینهیبیتورها هستن. میخوایم مثال بزنیم، تو ایران فلوکستین، پروزاک خیلی مشهور است و مصرف بالا داره، بیشتر به نام هستش در ایران. جزء دارویی هستش که خود این
براکسیسمش تشدید پیدا میده. در حالی که بعضی فکر میکنن چون بیمار داره آرام بخش میخوره پس براکسیسمش هم داره کنترل میکنه. نه، اثر برعکس داره. اسلیپ دیزوردرها، بیمارهای اسلیپ دیزوردرها مانند obstructive sleep apnea که شخص به زبان خیلی ساده شب راحت نمیتونه بخوابه موجب براکسیسم میشه. موقعی که ما میخوابیم این بیماری موجب میشه که شخص به راحتی تنفس نکنه و خب موجب میشه که هیچ وقت خوابش عمیق نشه. این افراد گاهی اوقات موقع خواب صحبت میکنن و یا اینکه اصلا لگد میزنن، نمیدونم مش میزنن و یا اصلا میچرخن و به حال راحت زندگی نمیخوابن، به راحتی نمیخوابن. بیماری دیگه مشهور هست که به نام پست تروماتیک استرس دیزوردر. خب این PTSD فقط اخبار مورد جنگ رو میشنویم، فقط مورد جنگ نیست، میتونه تجربه تلخ زندگی باشه که شخص به این بیماری مبتلا میشه و اون هم شدیداً تاثیر داره به تشدید براکسیسم یا خود براکسیسم اصلا به وجود بیاره. در بچه ها هم دیده شده و دیده میشه که اینا معمولا بچه دندانهای شیری یا دندانهای دائم وقتی میخوان ظاهر بشن این اتفاق میفته، اما معمولا وقتی که دندانها کاملا فرم گرفتن باید قطع بشه. علائم تیث گرایندینگ یا هم براکسیسم چیا هست؟ درد در صورت، در سردرد، گوشدرد، احساس درد و یک گرفتگی در مفاصل و عضلاتش که عضلات اطراف اون، خواب به شخص به راحتی نمیکنه و یا همسرش یا کسی که کنارش خوابیده اون به راحتی نمیخوابه، نمیذاره اون بخوابه. دندون‌ها ساییده میشن و گاهی اوقات دندون‌ها حساس میشن و حتی ممکنه بشکنن و یا پرکردگی بشکنه. معمولا این دردهای صورت و سردردها وقتی که گرایندینگ براکسیسم متوقف میشه اونم غیب میشه و دیگه مشاهده نمیشه. دندون دردها خب که آسیب‌های دندونه که معمولا به وجود میاد تو شرایط پیچیده هسته، شرایط سختش هست و اینا نیاز داره که درمان بشن. دندون وقتی که ساییده میشه اتوماتیک ویدی کم میشه و 1/3 پایین صورت ارتفاعش کمتر میشه و هم سن بیشتر سن میبره بالاتر، چین و چروک صورت بیشتر میشه و در کل دندون صورت حالت مربعی پیدا میکنه. این یه سیکل معیوبه بین استرس، برخورد دندان ها به هم و این تحریک عصبی موجب میشه که دوباره تحریک خود استرس رو تشدید کنه. پس ما این سیکل رو باید بشکنیم. چگونه باید بشکنیم؟ باید در اولین قدم کاری کنیم دندون ها به هم برخورد نکنن تا این سیکل قطع بشه، این سیکل معیوب. اصطلاحی که میگن اسکوئر فیس سندروم که این دقیقا زمانیه که 1/3 پایین صورت همونطور که نگاه میکنید کم میشه، عضلات هایپر فانکشن دارن به خود، مسطرها خیلی قوی شدن و بزرگ شدن، مثل کسی که میگیره دمبل میزنه و عضلات بازوش رو زیاد میکنه، عضلات مسطره شروع میکنن بزرگ شدن و صورت کاملا شکل مربعی میشه. ما باید 3 تا چیز رو با هم اسم ببریم، تعریف کنم، حالا ممکنه بعضی همکاران یادشون نباشه برای همین مطرح کردن. اختلاف بین دیزیز، دیزوردر و سندروم. دیزیز یک فرایند متفاوت هست در بدن که موجب خصوصیات خاص میشه. اما دیزوردر دیزیز نیست. دیزوردر نورمال فانکشنه که اینتراپت شده و موجب به هم ریختگی یا نامنظمی میشه در فانکشن نورمال. پس دیزوردر با دیزیز فرق داره. سندروم یک سری از سیمتومایی هستن که با هم اتفاق میفتن و یک دونه بیماری خاصی رو مشخص میکنه. مخلوط نکنیم اینا رو. براکسیس دیزیز نیست، اقلاً بر اساس تعریف امروزه، و بیشتر یه دیزوردره
یعنی فانکشن نرمال تبدیل به چی میشه؟ آنورمال، ولی بازم فانکشن نرماله، فانکشن طبیعی که تشدید پیدا میکنه یا تغییراتی به وجود میاد. خب چگونه این دیزوردرها پررنگ میشه؟ بیماری های منتالی، فیزیکی، ژنتیکی، رفتاری و فانکشنا، اینا انواع دیزوردرهایی که وجود دارن. براکسیسم یک فعالیت تکراری است که مشخص میشه با کلنچینگ، یعنی فشار دادن فک، ساییدن دندون ها، محکم همدیگه گرفتن و فک خودشو به صورت ضربه میزنه، مندیبول ضربه میزنه. این تعریفی که آقای لوبزو تو 2013 کرده. تو هم کنگره تو همون کنگره تعریف شده که من اینو هم مشخص کنم. تو هم مشخص شده که تو اون کنگره مطرح کردن که این براکسیزم میتونه تو خواب باشه و یا در بیداری باشه و در کل و در اصل فعالیت عضلانی مغزی هستن، ماسیکتری هستن که اتفاق میفته. خب تو خواب اتوماتیک حالتی میتونه ریتمیک داشته باشه و یا نان ریتمیک باشه و موقعی که شخص بیداره میتونه تماس با دندون باشه یا اینکه مثلا فقط فک ضربه به دندونا به هم میخورن به صورت ضربات متفاوت، یا اینکه نه فقط همدیگه رو میگیرن و فشار میدن. پس میشه گفت تو این کنگره مطرح کردن که بروکسیس دیزوردر هم نیست، بلکه یه بیهیوره که میتونه یه فاکتور ریسک به وجود بیاره و نتیجه کلینیکی خاص بده. پس بروکسیسم و دیزوردر هم دیگه نمیدونن. گاهی اوقات شخص خودش متوجه میشه که این اتفاق میفته و گاهی اوقات هم شخص احساس نمیکنه چی این اتفاق میفته. اما برای تشخیصش معمولا گزارش خود فرده که دندونپزشک میتونه به راحتی متوجه بشه و دیده شده که الکترومایوگرافی یک وسیله که میتونه استفاده بشه در براکسیس، اما روی این موضوع هنوز دارن کار تحقیقاتی میکنن. وجود و عدم وجود براکسیس در افراد سالم به وجود میتونه بیاد و در کل واکنش فعالیت اعضای مسیطری تشدید میشه که به گونه‌ای که شخص میتونه اونو درک کنه، به صورت مداوم احساس میکنه هست. پس در کل بگیم براکسیس یه ریسک فاکتوره به جایی که بگیم میدونه دیزوردره، چون وقتی اینجوری فکر میکنیم رو درمانش هم رو تکنیک های متفاوت درمان هم تاثیر میذاره وقتی تعریفش درست بدونیم. بیهیویر معمولا این نیست که یک آگاهی از یک رفتاره، برعکس اینکه فعالیتش هم بگیم اینوالنتری هست، نمیتونه کنترلش کنه و به صورت سیرکدی هست، یعنی سیرکادین هست، یعنی یه مدت هست یه مدت نیست، یا فقط شبا هست یا فقط روزا هست و حالت چرخش زمانی روش تاثیر داره. پراکسیس پس نتیجه گرفتیم دیزوردر نیست و افراد رفتارهای بیهیویر دیزوردر است و میتونه انعکاس ابستراکتیو اسلیپ آپنوا باشه یا حتی اپیلپسی. بیمار در نهایت کامپلین میکنه از عضلات فکش، احساس خستگی میکنه، سفتی میکنه، سردرد میکنه، سایش دندونا و حساسیت دندون، عضلات حالت هایپرتروفی پیدا کردن و TMJ گاهی اوقات کلیک میکنه و اصلا قفل میکنه. ولی یکی از مهمترین چیزهایی که خیلی راحت میتونیم بررسی کنیم تانگ ایندنتیشن هست. ایندنتیشن یعنی که کنار زبان جای دندونهای مندیبول میفته، یعنی دندون حالت کنگریز پیدا میکنه مرزشون و این به خود در ناحیه 5 و 6 و 7 بسیار پررنگه.
خب ماکرو موشن above the limit یک مبحث خیلی مهم در ایمپلنت های دندانی. تا وقتی به وجود بیاد و اون کریتیکال پوینت رو رد کنه، موجب میشه که بافت فیبروزه بیاد جایگزین اوستوینتگریشن بشه. پس میشه گفت یه تحلیل استخوان داریم بدون مشاهده التهاب. مشکل زمانی بدتر میشه که ما میدونیم که PDL لیگامنت های پریدونتال متصل به ریشه دندانی یه سیستم فیدبک دارن به CNS. این گیرنده ها در ایمپلنت های دندانی خیلی محدودتره و فیدبک طبیعی عضلات وجود دیگه نخواهد داشت. لذا خطر تحت فشار اپوزا قرار گرفتن زیاد به شکست ایمپلنت افزایش پیدا میکنه. دندون های طبیعی lower detection threshold دارن نسبت به ایمپلنت ها. پس سریعتر سیستم CNS متوجه میشه که داره فشار غیر عادی وارد میاد و فیدبک میکنه، جلوش رو میگیره. و نکته مهمتر اینه که استرسی که به وجود میاد استرس در ناحیه کرست استخوان آلوولار به وجود میاد، در حالی که در دندونه های طبیعی این شکل نیست و خودش میتونه موجب تحلیل استخوان بشه. در کل آورلود شدن ایمپلنت ها موجب تحلیل استخوان میشه. این چرا به وجود میاد؟ به خاطر اینکه خود استخوان حالت تعداد به صورت خسته میشه، فتیگ پیدا میکنه و ترک‌های بسیار ریزی در ناحیه اتصال بون و ایمپلنت به وجود میاد و این ترک‌های ظریف در نهایت موجب تحلیل استخوان میشه. خب وقتی پس بیمار داره ایمپلنت هست، علائم کلینیکی شبیه همون حالت عمومی هست، یعنی احساس ناراحتی در فک، خستگی، استیفیس گرفتگی، سردردها به وجود میاد و در کل پرولنس دی تایم کلنچینگ که شخص در روز متوجه بشه تقریبا 20% جمعیت رو گرفته و این درصد خیلی بالاییه. برای درمانش ساده ترین چیزی که همه آگاه هستن نایت گارده. این گاردها که گارد هم میگن به صورت دنتال گارد، ماوس گارد یا نوکتورال بایت پلیت یا بایت اسپلینت مصرف میشن و مطرح شدن که همینا یک کار انجام میدن، یک دونه سد درست میکنن بین دو دندونه که دندونه به هم نخورن. از جهت جنسشون همونطور که میبینید سافت داریم، لامینیتد داریم و هارد داریم. این در مورد هر کدومشون صحبت بکنیم. سافت نایت گارد خیلی خوبه از این جهت که تحملش بهتره، تنظیمش راحت تره، هزینهش کمتره، اما مشکلاتی که داره این که شخص داره جوی رو میجوه و مدت زمان عمرش کوتاه، معمولا ماکسیموم 6 ماه بیشتر نیست و در کل لانگ ترم سولوشن نیست، یعنی درمان دراز مدت واقعا نمیتونه، ولی کوتاه مدت شاید بهترین روش شروع درمانش درمان نایت گارد. نوع دیگه دوال لامینیت نایت گارد میگن. خب این مدل اسمش هست نرمه اما قسمت بیرونش سخته، مثل بگیم ساندویچه که ساندویچ توسته که دو طرف سخته اما داخلش نرمه. این خب خوبیش اینه که در مقابل فشارهای زیاد تحمل پذیرتره، مدت زمان بیشتری ازش میشه استفاده کرد، ولی بعدش این خب ضخیم‌تره و خیلی از بیماران نمیتونن تحملش کنن. و در نهایت میشه هارد نایت گارد هستن که استفاده میکنن جنس آکریلن و خب مقاومن و بیشتر در بیماری های گرایندینگ و TMJ خیلی سیویه شدید به کار برده میشن. خوبیش اینه که خب مقاوم سخت، اجازه نمیده دندون ها حرکت بکنن چون دندون ها قشنگ تو هم نگهداری میکنن و اما بعدش اینه که ضخیم بیمارا خیلی احساس ناراحتی باش میکنن، راحت باش نیستن داخل دندونشون بذارن و طولانی مدت استفاده کنن و قالبگیری دقیق میخواد و اتوماتیک هزینه بیشتری هم میبره. نایت گارد رو چطوری میخوایم داخل دهان بذاریم؟ نوع نرمش چندین نوع تو بازار هست. اینو هست میگم one size fits all و که اینو میری از مغازه داروخانه میخرید
و داخل دهانتون وصل میکنید و استفاده میکنید. یه نوع دیگه است که گرمش میکنید، تو آب داغ قرارش میدید و بعد میذارید داخل دهانتون میبندید که شکل دندوناتون رو بگیره. یه نوع دیگه است که قالب رو میگیرن و میفرستن و آنلاین و اون میفرستن یه راست منزل که ایران میدونم نیست و دقیق ترینش نوع لابراتواری که تحت نظر دندون پزشک قالب گیری میکنن و بعد یه دونه براش میسازه لابراتوار. بعد دید من مدل درستش مدل آخری هست و اونا خود درمانی هست و عوارضش رو نمیتونن بیمار زمانی برمیگرده پیش دندون پزشک که وضعیت رو شدیدتر و خرابتر کرده. لذا توصیه میکنم قالب گیری شه و به صورت کاستومایز برای بیمار ساخته شه. من میخوام از آقای دکتر عربی تشکر کنم که ما رو اسپانسر میکنن و هنوز پشتیبان ما هستن. ایشون کانال تلگرامی دارن به نوعی یوز فارابی که انواع کتاب ها و مقالات دندون پزشکی رو با کیفیت خیلی بالا دارن. سالین سال درگیر این کار هستن و یه آرشیو بسیار خوبی دارن. من خودم و همکارم و دوستانم از کانال ایشون برای تهیه کتاب ها و مقالات استفاده میکنیم. درمان بعدی بوتاکسه. بوتاکس چی هست؟ بوتاکس یه نوروتوکسینه که تزریق میشه به عضلات مستر. البته به عضلات تمپورال هم گفتن استفاده کنید، ولی مقالاتی که چاپ شده بیشتر تاکید داره که به اندازه 20 میو بوتاکس رو اگر تزریق کنیم به مستر نتیجه خوبی میتونیم بگیریم و در نهایت این عضله مستر آتروفی پیدا میکنه، صورت لاغرتر میشه، هم از استتیک خوبه، همین که از جهت پراکسیس درمان میکنه. خب بوتاکس درمان اصلیش اینه که برای حذف چین و چروک‌های صورته که تو عضلات کوراکوتور و پروسروس تزریق میکنن. خیلی از اونجا شروع شد که با فرش کردن عصب عضلات چین و چروک‌ها کم بشه. تکنیک عضل مستر خیلی ساده است ولی خب عوارض هم داره. اگر نگاه کنی عضله مستر رو ما قشنگ علامت میزنیم، مشخص میکنیم، بعد فشار میدیم. این فشار یه برآمدگی خیلی خوب نشون میده. منطقه ضخیم‌ترین و اسپاستیک‌ترین عضله مستر هست. عضلات دیگری اینجا کشیده شده که ماده بیسی نباید از اونجا در بیاد بیرون وگرنه تاثیر رو خندیدن مریض پیدا میکنه و رو عضلات گردن مثل پلاتیسمو. پس ماده به زاویه تقریبا 45 درجه سوزن و انسولین وارد میشه بند 20 تا به برامون و خیلی تاثیر خیلی سریع، دردناک هم چندان نیست و ماده معمولا بعد از چند روز 2-3 روز گاهی اوقات تا 5 روز طول میکشه تا اثر کنه و ولی اثر واقعیش 2-3 هفته بعد طول میکشه و اتوماتیک حدود 5-6 ماه بعدم ممکنه بیمار دوباره احساس کنه داره همه چیز برمیگرده سر جاش. ولی اقلا یه دوره خوبی داره، یه فرصت مناسبی بیمار میده که بتونه کنترل کنه و از اون بحران بیاد بیرون. البته من خودم باکلوفن هم توصیه میکنم. باکلوفن اگر کنتراندیکه نباشه برای بیمار 10 میلی گرمی یا 20 میلی گرمیش تو ایران هست. یه قرص 1 ساعت قبل از خواب اگر بخوره بیمار موقعی که میخواد تو بحران شدید بره تو خواب عمیق خواب نمیذاره که میزان خواب آوریش هم بسیار کمه. پس باکلوفین 10 رو شروع میکنی، بیمار میگه 1 ساعت قبل از خواب بخور و خواب منظم، خیلی مهم خواب منظم داشته باش و بعد برو جلو به سمت اگر دید جواب نداد عدد 20 میلی گرم رو استفاده میکنی. خب پراکسیس هم همونطور گفتیم استرس عامل اصلیشه و اگر بتونیم کمک کنیم بیمار در دورانی که بحران بیاد بیرون میتونه خودش هم نه فقط خوب شه و اگر بحران هم اومده بیرون مثلا خود علت استیولوژیش که استرس باشه حذف میشه تو زندگی و بیمار دیگه ان شاءالله بر نمیگرده به پراکسیس. بعضیا یوگا مدیتیشن ها رو توصیه میکنن و در کل کمک میکنه که شخص صورتش از اون حالت خاص در بیاد بیرون، مکعبی در بیاد بیرون و ولی خب اثراتش خیلی طولانی تره و من فکر کنم مربی خاص میخواد و بیمارم باید اون وقت و حوصله داشته باشه که مدیتیشن و یوگا رو انجام بده.
پس اگه بخوایم اثر بوتاکس رو ببینیم چند هفته بعد خوب صبر کنیم تا ببینیم. بعضیا میگن 3-4 ماه، بعضیا میگن 6 ماه بعد این تزریق تکرار شه و خب هم صورت زیباتر میشه، عضله حالت لاغرتر میشه و ولی خب اگه بیماری که براکسیس داره و عضلات خیلی ظریفی داره خب زیاد جالب نیست، جزو محدودی هستشه و شاید بیشتر سراغ همون باکلوفن بریم. بدونید که گاهی اوقات این اثرات شدید داره، یعنی صورت فرد انقدر تغییر پیدا میکنه و لاغریشو پررنگ میشه. لذا من شدیداً تاکید دارم که قبل از اینکه بخوایم انجام بدید بیمار بگه صورت تغییر شکل میده. و افراد هستن که میگن ما اصلا صورتمون خوب بود، راضی بودیم، الان صورتمون مثلا لاغر شده و حالا گرفتی صورت من و آسیب زدی به صورتم. پس حتما بیمار باید بگه که احتمال اینکه عضلات مسترت کوچیک بشه و صورتت از این مکعبی در بیاد بیرون زیاده. خب یکی خوشش میاد، یکی خوشش نمیاد. نگاه کنید فقط بروکسیس نیستش که موجب آسیب زدن میشه. اینجا الان پستکرانه که کنده شده، اینجا روکش که سمت چپ میبینید شکسته و اینجا یه دونه اینله طلا داره بیمار قدیمی که اصلا مثل جویده شده. من به عنوان درمان کیس خاص این رو با تو کیس پروپینگه، ولی چیزی که هست نوع روکش رو نگاه کنید. بیمار به مرور زمان روکش اوکلوزال رو گرفته کاملا تراشیده هستن. این اوایل به صورت کروم کوبالت کار میکردیم ولی کروم کوبالت خوب نیست، مشکلات خاص داره، چینی باکال گاهی اوقات میشکنه. این سایش دندون مشخصه، این دندون کناین هست، این دندون نیش نه فقط دیگه شکل نیزی و صافی بلکه فرو رفته است. این کیس های وقتی که دارید میبینید بسیار خطرناکه. لترال اینسایزر اگر نگاه کنید اصلا دنتین انامل رفته پایین و تقریبا شبیه دونه بشقاب تو گود شده اینجا و این بیماری هستن که 100% ویدی بیمار داره تغییر پیدا میکنه و فشار به روکش و ایمپلنت ها شدیداً افزایش پیدا میکنه. یکی از کارهایی که میتونیم جلوگیری کنیم از احتمال آسیب ایمپلنت های دندانی چون معمولا تو پوستریور هستش دیگه، تعداد ایمپلنت ها رو بریم بالا، یعنی به جای که 2 تا بکاریم حتما 3 تا بکاریم. میدونی که 2 تا ایمپلنت اگر اینجا کاشته میشد، اگر به هر کدوم 100 نیوتن وارد میشه، 3 تا ایمپلنت به صورت زوزنقه‌ای یعنی مثلثی، یعنی اگر نگاه کنید توی خط صاف نیست، وسطی یا بلینگالتر یا باکالی‌تر هست، از 100% نیرو به هر کدوم نیرو به 33% میرسه. یعنی تقریبا میشه گفت 2/3 نیرو انتقال نیرو به هر ایمپلنت کاسته میشه که یه دونه تکنیک است برای اینکه پتانسیل تحلیل استخوان و شکستن پروز ایمپلنت رو کم بکنیم. خب تو این کیس هم دیدید که قبلا براش کار کردن 2 تا پرمولار دندون طبیعی هم وصل کردن، سطح اوکلوژن کاملا فلز و اصلا سطح اوکلوژن زیاد جالبی ندید، 2 تا سطح صاف فقط فلز هستش. به قدیما از این روش تقریبا برای خیلی چیزا برای پروتز استفاده میکردن. بیمار اگر رها کنیم میبینی که اومده دندون طبیعیش هم شکسته، یعنی دندون طبیعی که نه پوستیگیره و غیره اومده از باکال گرفته بعدن شکسته شده به کل و دندون سالم اونجا هست و این دندون ها معمولا پالپشون آتروفی میکنن و قابل درمان ریشه هم نیستن. چه بلایی به سر ایمپلنت ها میاره؟ خیلی ساده است. همونطوری که میبینید ایمپلنت با دندون با اباتمنت شکسته، اگر 1-2 میلیمتر تحلیل استخوان به وجود بیاد قشنگ میگیری میشکنی تو این قسمت در اومده، تو عکس بالا سمت چپتون قسمت اباتمنت جا مونده و تکنیک حالا بازسازیش بسیار پیچیده است. حالا ما یه مقدار توضیح میدیم امروز ولی یه مقای سخنرانی جدا داره که اینا رو چگونه بتونیم ایمپلنت ها رو نجات بدیم، اونایی که اباتمنت داخلشون شکسته و یا در اومده بیرون. خب این تکنیک جدیدی که من استفاده میکنم یکی NPG، شاید جدیدم نباشه، NPG رو شاید 10 ساله استفاده میکنم. NPG اولین بار 1987 مطرح پتنت گرفت و تقریبا یک دونه جایگزین آلیاژ طلاست. این آلیاژ در کل نام پرشسه، بگیم پرشس نیست و هزینه‌اش خیلی پایین تره. پتانسیل سایشش بالاست
بایو کامپتیبلیتی هم ثابت شده. بزرگترین نقطه ضعفش اینه که به پورسلن اتصال پیدا نمیکنه، پس نمیتونیم به صورت پورسلان فیوز متال ازش استفاده کنیم، ولی سایشش عالیه و هزینهش پایینه. اینو تقریبا بیشتر شاید 12 سال پیش من استفاده کردم و نتایج خیلی خوبی باش گرفتم. ماده دیگه بایو HPPه. بایو HPP ماده از خانواده پیک هست که شرکت بردن داره و شرکت دیگه هم ساختن. اینا بزرگترین خاصیتی که دارن اینه که قدرت ارتجاعی داره، یعنی میتونه فشار رو تو خودش جذب کنه، مثل پورسلن نیست که بخواد بشکنه. و این نقطه مثبت بسیار زیاده که میتونه استفاده کنیم به عنوان پروتزهای ثابت. یه مقدار گرونتره. مشکل بعدی که من احساس میکنم داره، حالا کوتاه مدت یا دراز مدت بحث جداست، اینه که این پیک ها ممکنه تغییر رنگ بدن یا تغییر رنگشون بیشتر از پورسلنه. مقاله‌ای که آخرین بار که من خوندم 4-5 سال فالو آپ کرده بود و ندیده بود اونقدر زیاد تغییر رنگو. من خودم همونقدر بیشتر تجربه ندارم، بیشتر 5 سال تجربه ندارم. تغییر رنگ در سطح پورسلن دیدم، ولی با این حال بعد بیمار میگن که ممکنه دندونتون زودتر از پورسلن تغییر کنه. خب چه خاصیت داره؟ اول اینکه متال فریه، پس تغییرات تبادل یونی به وجود نمیاد و خوب پولیش میشه. لسته دوستش داره و این قدرت ارتجاعی کمک میکنه اون PDL که نداریم ما اصلا در کامپلکس ساختمان ایمپلنت های دندانی یک مقدار به دادمون برسه و کمکمون کنه. پس بایو HPP رو من در موارد براکسیس استفاده میکنم. بزرگترین خاصیت بایو HPP اینه که قابل تعمیر داخل دهان هست. حالا این کیس با هم نگاه کنیم. بیمار قبلا یه دونه ایمپلنت دندانی اینجا داشته، پایین شیشه لوئر 6 رایت، و اومدیم و شکسته روکش هم شکونده بیمار و دندون طبیعی داشته، دندون طبیعی شکسته، بعد خارج کرده. ما اومدیم تا ایمپلنت کاشتم. ایمپلنت هم توی این مواقع ترجیح میدم وان پیس کار کنم چون پتانسیل شکستشون کمتره. خب با این ایمپلنت ستا رو با هم دیگه میایم وصل میکنیم. نکته اینجاست که وقتی تو ایمپلنت رو کاشتم بلافاصله آف اوکلوژن 1-2 میلیون آف اوکلوژن اسپرینتش کردم با کمپوزیت یا با آکریل و در بالا بردن درصد موفقیت ایمپلنت وان پیس خیلی مهمه که تا حد امکان اینا رو با هم اسپرینت کنیم. اون رو که شکسته رو هم در بردیم و تراش دادیم. ایمپلنت وان پیس با جینجیول هایت 4 کراتی کارچیده بشه قشنگ میتونه فرم زیبا داد. تراش بدیم با کارباید و بعد با کارباید پولیش میدیم و پولیش نهایی هم با مولت مشکی و قرمز انجام میدیم. تکنیکی که من دوست دارم استفاده کنم، همیشه میام به دندونپزشک به لابراتوار میگم که بعد قالب‌گیری که کردم فریم رو با فریم رزینی برام بسازه. نگاه کنیم یه جای تو خالی مثل قار داخلش خالی میمونه. من هر مشکلی تو فریم رزینی باشم قبل از ریخته‌گری کنم چک میکنم، فینیشینگ مارجینش رو چک میکنم و راکینگش رو چک میکنم. بعدی که همه چیز تایید شد، به خود دنای پوستیرو مندیبول یه بایت دوراله میگیرم. عدید من مهمترین چیز بایت دوراله است، به خاطر اینکه درصد خطا خیلی بالاست روی درصد روی ناحیه خلفی دنای پوستریور. پس ما یه دونه رجیستریشن بسیار دقیق و ریجید لازم داریم که بتونیم ضریب خطا رو بیاریم پایین. خب این لابراتوار ساخته از MPG، هم قار خلل فرج هم تهیه کرده، یه مقدار سمپل هم کرده و بعد میاد روشو با پیک هم با آکریل لابراتواری پر کرده، یعنی از باکال آکریل لابراتواریه و بقیه‌اش چی هستش؟ NPG هست. این روش ما از 12 سال پیش تقریبا شروع کردم کار کردن. خاصیت این داشت که وقتی زعمه که سایده میشد NPG، خاصیت دومش این بود که اگرم ضربه میزد و با کال میشکست میتونستیم به راحتی اینو چیکار کنیم؟ تعمیرش کنیم. و چون این آکریله و لسته دوستش نداره، یه قاب ساختیم. اگر نگاه کنید اینجا قابه، یعنی تا اینجا آکریل میاد و این بقیه دوباره MPG خودش میمونه
پس فینیشینگ مارجین MPG به صورت یه دونه قاب MPG میمونه 360 درجه و وسطش آکریل. هم موقع کندش اومد بیرون تمیز میکنیم با آکریل دیگه دندون پزشکی یا با کمپوزیتش رو پر میکنیم و این خب خیلی خوب جواب داده تو این سال که من بودم و دیدن که این انقدر ساییده شده بعد در 12 سوراخ شده و رسیده به سمنت و این سوراخ شدن خوبه، چون اگر سوراخ نمیشد ایمپلنت یا اباتمنت میشکست. خب اینجا وایت پچز هم قشنگ میبینید داره دیگه که مشخصا خود این تیپیکال وایت پچ که همون ترامای دندونه خلقی بوده که به صورت براکسیس، چون بیمار براکسیسم خیلی شدید داشته. نگاه کنید این فول ماس ایمپلنت هست، این دندون جدا شده، دندون نیش کنده شده از جنس بای HPP. اگر من میخواستم از PFM اینو بسازم هم وزنش خیلی بیشتر بود و همین که تعمیر کردن این بسیار پیچیده و گاهی اوقات غیر ممکن بود. خب ما اومدیم اینجا ایمپلنت رو فول ماس کاشتیم، پروتز موقت همه ایمپلنت وان پیسه. اینجا در مورد ایمپلنت وان پیس نمیخوایم صحبت کنیم، در مورد ایمپلنت بلید که اینجا ببینید نمیخوایم صحبت کنیم، ولی میخوام بگم که وقتی که ما اینو ساختیم و پروتز موقت ثابت و سر جراحی بیمار دادیم، بعد دیدیم بیمار مدت‌ها دندون خوب دست دندون داشتش و خب دست دندون لقم بوده، مشخصه که تحلیل استخوان زیاد داشته بیمار اینجا، برای همین مجبور ایمپلنت وج بکاریم و ایمپلنت بلیده که اینجا هست تو پایین بکاریم. بالا ایمپلنت بلید بلنده و اینجا ایمپلنت بلید ارتفاع کم هستش. بیمار شروع کرد پروزه رو شکوندن و این شکستن پروزه موقت شکندن متوجه شدیم که بیمار پروکسیسم شدید داره، برای همین رفتیم سراغ چی؟ بای HPP. بیمار خب برگشت اینجا اینو شکسته و ما به راحتی داخل دندون تعمیرش کردیم. بای HPP خوبیشه که به راحتی با هزینه کم قابل تعمیره و این نقطه بسیار کلیدیه، چون اگر نباشه این اتفاق میفته. نگاه کنید شکسته اباتمنت، متاسفانه ایمپلنت هم عالیه، همه چیز پرفکته، ولی چون شکسته یه مقدار تحلیل استخوان داره و چون قابل درآوردن نبود این قطعه رو مجبور ایمپلنت عالی درجه که سالیان سال میتونست بیمار سرویس بده خارج کنیم. این دیگه یکی از کیس‌های دوباره NPG که سطح اوکلوژ NPG دوباره سایج شدیداً دندون طبیعیش رو شکونده. اگر نگاه کنید دندون طبیعی، این پروزه قبلی هم که اینجا داشته شکسته، حالا تو کیس نیست اینجا بخوایم توضیح بدیم. این وضعیت دندون قدامی ترک‌های بزرگ و عمیق می‌بینیم ما و این بعد از تقریباً 12 ساله، یعنی بعد از 12 سال NPG هنوز مونده و داره سرویس میده. دندون طبیعی ترک خورده و شکسته و دوباره ببینیم که دندون نیش اصلا و این دندون حالت همون چیزی که گفتم مثل سینه غذاخوریه که توش فرو رفته انامل دور وادو میبینه و دنتین داخل اکسپوز کاملا میشه و فرو رفتگی شدید هست. شما پرمولار اینجا رو ببینید تبدیل به چه شکلی شده. وقتی بیمار اینجوری هست باید تکنیک پروستتون رو حتما تغییر بدید. بله این کیسی که دقیقا ما با PFM ساختیم و وقتی که شکسته واقعا بیچاره شدیم، ببریم اینا رو همه رو بیاریم بیرون و از اول بریج جدید بسازیم. ایمپلنت اتوماتیک از ایمپلنت ها اینجا تحلیل شدید داده. این یک کیس آوردنچر، بیمار 12 سال پیش چنین شکلی بوده، متاسفانه دستاندرش هم در نمی آورده. نگاه کنید چه اتفاق در ناحیه خلفی پوستری به وجود اومده، اصلا اومده کاملا اینفرادنتا کانال اکسپوز هستن زیر مخاط کامل، در حالی که براکسیسمه حتی رو آوردنچر هم میتونه تاثیر منفی بذاره. نقش دندانپزشک در راهنمایی بیمار در مدیریت زندگی بحث خاصیه. آیا دندانپزشک بغیر از درمان‌های دندونی و دهانی آیا نقش دیگه‌ای در مطبش داره؟ الگوی اخلاقی باید خودش برای جامعه باشه تا بتونه مشاور خوب باشه. من تجربه خیلی خوبی دارم روی این موضوع و دیدم وقتی با بیمارانم صحبت میکنم و تجربه مطالعاتی بهش بگیم لایف منیجمنت بخوام بگیم انتقال بهشون میدم، موجب میشه که
نمیگم همشون، ولی واقعا خیلیشون بعدها اومدن تشکر کردن که اومدن لایف استایلشون رو عوض کردن و بعد که لایف استایلشون رو عوض می‌کنی استرسش رو عوض کردی، وقتی استرسش رو عوض کردی براکسیس نداره، وقتی براکسیس نداره ایمپلنت ها هم چیکار میکنه؟ محافظت میشه. شاید بگم بهترین روش درمانی مشاوره است که اینا اگر در ایران بتونید مشاوره خوب پیدا کنید که قابل اتکا باشن، وقت بذارن و بیمار رو تشویق کنن برن اونجا و فوری به داروی آرام بخش و غیره پناه نبرن. چون تجربه من که تقریبا تجربه شخصی منه، روانپزشکا به دارو بیشتر تکیه میکنن تا به مشاوره و کمک های تکنیک هایی بتونه زندگیشو شخص بهتر کنه. به نظر بهترین روش بهتر از باکلوفن، بهتر از نایگارد و درمانه واقعی این که علت از بین بره. ما هیچ وقت نمیتونیم مشکلات زندگیمون رو کم کنیم، مشکلات سراغ ما میاد. مهم اینه که ما چگونه با مشکلات مواجه بشیم و برخورد کنیم با حداقل آسیب به خودمون. من میخواستم این وبسایتون رو معرفی کنم. وبسایت ما دکتر نامجو دنتال ایمپلنت ادویکیشن هست. ما کورسای کلینیکی داریم. برای کس اگر تمایل داری برید وبسایت رو ببینید. کلینیک کورسامون داره به وبینارهای رایگان هست، قسمت عملی هندز ترینینگ داره و به صورت شادو دنتیست میتونید شما در جراحی یا پروتز شرکت کنید. متشکرم از وقتی که گذاشتید. اگر سوالی ندارید من خداحافظی کنم. با تشکر و خداحافظ.